بسم الله الرحمن الرحیم. انسان چرا اهل جهنم میشه؟ انسان چرا از بهشتی نمیشه بلکه جهنمی میشه؟ یک آیه قرآن در خدمت شما بخوانم که فرموده من از آیه وقالو لو كنا نسمع او نعقل یا او نعقل ما كنا في اصحاب السعیر. اگر مو موعظه و توصیه ها و بعض نصیحت های پیامبرها را مو گوش میکردیم و بریزا تعقل میکردیم، تفکر میکردیم و درستی از اونها را مو فهمیدیم، مو از اهل جهنم یا از اهل سعیر نبودیم. لذا وقتی که روز قیامت میشه، فوج در فوج مجرمان و انسان ها در جهنم موره. فرشته ها از نامی سوالم نه که آیا واقعا شما بریش مو پیامبر مو نازل نکردیم؟ خداوند متعال پیامبر نازل نکرد، پیامبر رئی نکرد که شما امروز اهل جهنم شدین؟ آیا اونا شما را ترس ندادن از جهنم؟ آیا شما را اونا وعظ و نصیحت نکرد؟ گفت چرا وعظ و نصیحت کردن، لیکن ما اونا رو قبول نکردی. اونا رو گفتی شما دروغ میگین. دیدی بعضی اوقات مو انسان که در منی سوشال میدیا میگن که خوب چیز یا درباره آخرت کی گپ بزنی، انسان های قدر در غفلت مبتلا شده میگه او بابا جهنم کی دیده، قیامت را کی دیده، این ملا ها از پیش خود رو گپ میزنه یا پیغمبر کس نمده. گاه قدیم ایتر بود که مردم از مو جوانهای از مو، چون که الحمدلله مردم از مو شیعه هستانی از قوم از قدیم الایام مذهبی بوده، کم ذره حیا داشت. لیکن امروز مو که تو منی که کم ذره سیر شده و پیسه یورپ و استرالیا که هم ده، بسیاری از جوانها را انسان میگن لادین شدن، ملحد شدن و بسیار زیاد کسته وضعیت خراب شده و دنیا همیتر است. دنیا همیتر انسان که توق منه میگن که بسیاری از انسان ها جهنمی هسته و به خاطر امزیه که آیات قرآن را، اهل بیت را فرامین چرا و پیامبرها را فرامین چرا، چی در زمان خود و چی در این زمان اونها را تکذیب میکردن و گفتن دروغ میگین و امروز اونا جهنمی شدن و سیوای پشیمانی دیگه در دیست از اونها یگو چیز نمانده. خدا مو را حفظ کنه که مو در راه راست بایی و دین را صحیح بفهمی، معرفت دین داشته باشی تا از اهل جهنم نباشی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.